زندگی. 40 سال پیش، سال 1958، او را به خواجگی به نام کلیمی که از 3 خواجگی خود متحد کرده بودند رئیس انتخاب کردند. آن وقت هنوز 30 سال نداشت، ولی عزم و اراده قوی داشت و زوری بازو، تجربه دهقانی و چشم کاردانی. آن وقت زمین کشت خواجگی همگی 380 گکتر را تشکیل میداد. امروز باشد بیش از 6000 گکتر زمین آبی. اشت کلان، برنامه محتشم عمل تاجیکستان در سالهای 70. چقدر آرزو و امیدها، چقدر نقشه و پیشبینی های نبود در این برنامه، ولی شکر باید کرد که از بیابان و دشت بیکنار اشت بیش از 50,000 گکتر از خود واگذار کرده شد. امام نظر خواجه نظرов و هم مسلکانش هنوز پیش از این برنامه حکومت زمینگشایی را آغاز کرده بودند و فقط سال 1969 با قوه خود 320 گکتر زمین نو را آبشار کردند. همان سال حاصل هر گکتر زمین نو 38 سنتری را تشکیل داده بود. سالهای بعد رئیس این کار ثواب را با دستگیری اهل خواجگی دوام داد و امروز نیز این عمل را ادامه می دهد. طی این سالها خواجگی چه در اشت کلان بیش از 4600 گکتر دشت بیگیاه و ناهموار را کارو کرد و بیش از 1000 گکتر را از حساب برنامه حکومتی گرفت. امروز امام نظر خواجه نظر چندین بار زمین خواجگیش را قد و بر طی می کند و گاهی خوش و خورم می شود، گاهی خجل می گردد و خالیش می آید. خرسند از آن که در قطعه های دامن وسیع پخت خوب نشو و نما دارد و حاصل غله فراوان است. قطار قطار باغ‌ها حاصل خیز گشتند و روزی مردم زیاد. ملول از آن می گردد که با اندک کمبودی مهنت زیاد و چندین ساله عوض می رود. از آب جان بخشی که هم در قعر زمین اشت فراوان است و هم از پهلویش آرام می‌گذرد. با از خود کردن اشت کلان در دریای سیر چندین انشاءهای آبکشی بنیاد کردند و بسیار چاه‌های زیر زمینی کافتند. این انشاءهایی که
سالهای سال فعال بودند و اشت کلان را به گلستان تبدیل دادند. امروز از دشواری زمانه بی صاحب ماندند و اکثر کار نمی کنند. اکنون میدان زمین ها از کار می برایند. نمک بالا می براید و گیاه ها را نمی گذارد سبزند. ولی رئیس به همینش هم شکر می کند. شکر از آن می کند که آن سالها با تک و دل زیاد خود چند انشاءاتهای خرد و کلان آبکشی ساخت و آنها امروز کار می کنند و به جان زمین روزی رسان روان می بخشند. امام نظر خواجه نظر استاد پخته و دوستدار پخته در سالهایی که بسیار خواجگی های جمهوری بنابر تنقیصی غله زمین کشت پخته را کم کردند، او پخته کاری به مقدار زیاد و حاصل زیاد نیز گرفت. در سال خیلی دشواری 1992 او به دولت نسبت همه سالها زیاد 7150 تانه پخته فروخت. امروز نیز او زمین زیاد خواجگی 2200 گکترش را پخته کاریده است و بیش از 6000 تانه حاصل گرفتنی است. این مقدار نصف نقشه امساله ناحیه را تشکیل می دهد. برای اجرای این نقشه و عموما تمام نقشه های خواجگی او همه وقت در تکاپو است. از شدگار زمین سر کرده تا کشت و کار، نگاه و بین و جمع‌آوری آن. خواجگی این سال در 800 گکتر غله کاشته حاصل خوب گرفت. رئیس باوری دارد که با این حاصل 15000 اهالی حدود خواجگی را تا حاصل نو با نان تامین می کند. این نیت نیک رئیس به واسطه کارخانه های در خود خواجگی عمل کننده حاصل می گردد. آسیاب پر اقتدار شب و روز حاجت مردم را، کارخانه نانپزی با نان و مکران، تمام باششگاه و باغچه های بچگانه، بیمارستان و اهالی شهرک مرحمت را تامین می کند. چرباداری نیز در کلخاس یکی از ساحه مهم به شمار می رود. از این رو به آن اهمیت ضروری داده می شود و درآمدناکیش نیز برای خواجگی نظر رسد.
خواجه نظرف حیاتش را به آبادانی دیار بخشیده. در طول فعالیت راهبریش جایی که زمین کشاد بنای بنیاد کرد سرپناه ساخت. در قطار دهات پیشینه رباط‌های نو و حاضر زمان بنیاد گردیدند. مرحمت که با تشبث و همت به واسطه خود رئیس بنیاد گشته امروز زیب و فخر خواجگی است. رباط مرکزی به حساب می رود آن. بنای زیبای ریاست خواجگی، قصر مدنیت، باغچه بچگانه، مکتب خوشطرح زمانوی، حمام و بیمارستان و نقطه های خدمت معیشی و سودا در استفاده اهالی بوده. اینجا ساختمان کارخانه نانپزی و دیگر ابیکت ها دوام دارد. در دهات خواجگی 6 مکتب زمانوی عمل می کند که همه آنها از حساب خواجگی ساخته شدند و امروز نیز سرپرستی آنها را به عهده دارد. بیمارستان دهه آشاپه از جهت امکانات و تجهیزات در ناحیه اولین است. به همه دهات خواجگی خط آب نوشاکی گذرانیده شده. تمام محل‌ها و قطعه‌های کشت و کار با راه‌های منفرش پیوستند. رئیس را کسی پیدا کردن خواهد اینجا که مهمان خانه آن دارد می آید. در اصل اینجا شکوهی ندارد. در یک باغچه بزرگ بنیاد شده بنای عادی ساخته شده است و ایوانی. همینجاست قبولگاه رئیس همیشه. رئیس بعد هر یک گشت و گذار در صحرا لحظه اینجا می آید و سر یک پیاله چای مشکلی همه را آسان می کند. به معنای تامش همه را در نظر داریم حاجتمندانی که از خواجگی و کارخانه و نواحی دیگر می آیند. اینجا کارشان بود می شود. تخمی را نیز اینجا پیدا می کنند و میوه و سبزوات را نیز. قرض را از همین جا گرفته ممکن است و کفالت به کاری نیست. بسیار حساس و صمیمی است در معاشرت امام نظر خواجه نظرف. در لحظه از کمبودی آتش می گیرد و خبری تازه او را شادمان می کند. آدم با آدم زنده می گفت مادر هر زمان من زنده باشم با شما
ای آدمانی آدمان دریادل است، شوخی بسیار می کند، مخصوص اگر در دوره موسفیدان باشد. آنهایی که از او کلانسالترند یا همسال تیز تیز نزدش دعوت می کند، حال و احوال می پرسد، یاری خود را پیشنهاد می کند. با شوخی یکی را در پیرانسالی خاندار کردنی می شود و دیگری را در جای سرکار. آخر او با آنها این محل را آباد کرده است و آنها او را تربیه و دستگیری کردند. و خود نیز در طول فعالیت مهنتیش به ده‌ها و صدها جوانان کسب و کار آموخته است. امروز یکی معاون و دیگری رئیس جماعت، سراگرانوم، سرمحاسب و سر اقتصاددان، سرمهندس و مدیر اوچستک، سردار و متخصص شده پهلو به پهلو کار میکنند و بهر آبادی دیار، آسودگی جامعه زحمت میکشند. ای آدمانی آدمان نجمی نگردد کهکشان. ای آدمانی آدمان همدم و هم نفسی هم دیارانش است. امام نظر خواجه نظرف در توی و سوری همه اشتراک میکند و هر مراسم و معرکه را سروری. ساعت فارغ از کار از آشابه بالا می رود، جانبی کوهسار. ثمر مهنتش باغ‌هایی که نهال و پیوندهایش را از گوشه‌های مختلف تاجیکستان به خود آورده است و در تنگ‌های کوهی سبز کرده است، بالیدرو می گردد. آخر همه این خرمی و فراوانی ثمر عمری با برکت او و یارانش است. من به شما یک چشمم، من با شما بحری دمام، من با شما یک عالمم. ای آدمان و تنها می آید نزد چشمه‌ای که او را از کودکیش جان و روان بخشیده است. چشمه‌ای که در مغز جسم و جانش آب و آبادانی را جا کرده است. این چنارستان برای اهل دهه آشابه جای مقدس است. نه همه تاریخ دور آن را می دانند، ولی از تاریخ نزدیکش روایت می کنند که اینجا چنار عظیم چندین ساله بوده است و آن را خان قوقند بریده دروازه حصارش را ساخته است و از کنده آن این چنارها سبزیدند. امام نظر خواجه نظرف از خردی این گوشه زیبا منظر دیهات را دوست می داشت و امروز نیز اخلاص دارد. تربیه فرزندان نیز در حیات
این مرد نکونام اساسی است. هشت نفر فرزندان را تربیت کرده به وایه رسانده است که هر یکی امروز در جای به کار شغل دارند و از پدر آموختگی مهنت دوستی را راهنمای زندگی می حسابند. در عائله همه فخر از پدری نامدارش می کنند، شخصی که حیاتش را به خلق بخشیده است و خلق نیز او را دوست می دارد و احترام می کند. خلق و وطنی که خدمتهایش را گرامی داشته است و عنوان و مکافاتهای عالی را سزاوارش دانسته است. اینجا مخصوص باید تذکر داشت که آخرین عنوان قهرمان مهنت سوسیالیستی را در اتحاد شوروی ماه ایون سال 1991 امام نظر خوجا نظرов گرفته است. چندین دفعه و امروز نیز او نماینده مردمی در مجلس عالی است. بهر پیشبرد جامعه و استواری دولت صاحب استقلال تاجیکستان جهد و تلاش می کند. طوری که استاد میرزا ترسونزاده فرموده، کسی کو باوری خلق را ارزنده می گردد، به هر کس دوست رو هر خانه را زیبنده می گردد. او زیبنده هر دور و معرکه دور و زمان است.